دوستان عزیز، بازی که امروز برایتان آموزش میتم به نام پاکت تانک بتل است که ما لینک زیر در دیسکریپشن این ویدیو برایتان قرار میتم. ابتدا بالای گیم کلیک میکنیم تا باز شوه. خب ما آموزش از این قسمت شروع میکنم. امی بکس که است طرف راست صفحه، اینجا بالای از این کلیک میکنیم. وقتی باز شد بالای اوپن کلیک میکنیم در قسمت تا یک اعلان بیاره. با بعد از اعلان برای ما چند سکه میته. خب از اینجا ما برایم قسمت دیگهش گردونه یا همون چرخش است که رو میچرخانیم و برای ما سکه میته، یک اعلان می بعد از سکه میته. قسمت دیگهش تنظیمات است. اینجا میتونیم صدایش خاموش یا روشن کنیم، موزیک و لرزه یا ویبریشنش میتونیم خاموش کنیم و یا روشن کنیم دوستان. خب از این قسمت ما برایم بالای یادمک کسی قسمت کلیک میکنیم. اینجا از ما در قسمت اول ایمیل میخواه. وقتی که ایمیل را بزنی بازیجا برای تاییدی میده. این قسمی که از ما است. و اگر بالای استارت کلیک کنیم گیم خودش شروع میشه. و ناگفته نباید گذاشت دوستان که بعضی قسمت های از این است که 3 قسمت یک قسمت بر ما و شما حساب میکنه. 3 قسمت گیم میزنیم و پاداش یک قسمت بر ما و شما میده. مثلا این قسمت سعی کنیم که من بازی میکنم. خب یک قسمت تکمیل کردیم، سایکل وارد قسمت دومش میشه، اما یا کلش در یک قسمت حساب میشه. پاداش یک قسمت برای ما شما میده. و همین قسمت دومش هم تکمیل میکنیم و وارد قسمت سوم میشیم. وقتی قسمت سوم تکمیل کنیم اتومات خودش اعلان میره و اعلان قطع میکنیم. و به اعلان است که اتومات آورد این قطع میکنیم و در اینجا بالای از این گزینه کلیک میکنیم تا این درآمد ما 2 برابر شود. مثلا اگر حالا 14 سکه میته، بعد از او با دیدن یک اعلان 28 سکه میته برای ما. میبینه که اعلان تکمیل شد و برای ما چند سکه میته؟ 28 سکه. بالای کلیم کلیک میکنی سکه را میگیری. قسمت پایین هم یکی هوم است و قسمت دومش در این قسمت میتونی که تانک ها را خریداری کنی. انواع تانک های مختلف است و در این قسمت $1 داده این بالا. در این قسمت براتان میتونی ذریعه از او تانک ها را بخری و استفاده کنی. و این قسمت الماس ها که از در هر بازی برای ما و شما از 4-5 دانه میته و زمانی که در بازی یا در گیم شکست میخوریم میتونیم از یا پس دوباره چی کنیم؟ تانک خود ریکاور یا ترمیم کنیم و به گیم خود ادامه بدیم بدون از اینکه بازی سر شود. و قسمت سومش هم که 2 قسمت داره خود از این، یکی دیلی تاسک است و دیگه هم اچیومنت تاسکس که اینجا بالای هر کدامش کلیک کنیم برای ما کلیم اینجا آورده. بالای هر کدام کلیم کلیک کنیم بعد از یک اعلان برای ما همقدر سکه یک تعیین شده را برای ما میده. ما قسمت دیل تاسک خلاص کردم. حالا بالای اچیومنت تاسکس کلیک میکنم. میبینید چقدر اینجا پاداش ها مانده که در مقابل هر اعلان برای ما داده میرزه. خب که ما با کلیک کردن بالای هر کدام از این پاداش ها یا سکه ها بعد از دیدن یک اعلان میبینید که میره کلش چی میکنم؟ میگیریم و کسب میکنم. خب دوستان چگونه از این ویدرا یا برداشت میشه؟ در این قسمت کلیک میکنیم. وقتی این گزینه باز شد بالای تاسک سنتر کلیک میکنیم که ما و شما قبلا این انجام دادیم دوستان در اچیومنت و دیلی تاسک. و حالا بالای اینوایت فرندز در این قسمت کلیک میکنیم که در این قسمت هم پاداش ریفرال یا دعوت دوستان را بر ما میده. و در این قسمت گفته شده که دوستانتان دانلود کنه اپلیکیشن از را وارد گیم یا برنامه شود، لوگین کنه و بعدا بازی کنه این گیم را که در برابر از او و بر ما و شما 30% از موسیقه های دوستان ما را بر ما و شما هم چی میکنه؟ امتیاز میده بدون از اینکه از امتیازات شده کم شود. و حالا بالای قسمت ویدرا کلیک میکنیم. اینجا گزینه های برداشت میده دوستان که ما و شما صرف میتونیم با پیر و ترکس در افغانستان برداشت کنیم. اینجا بالا یکی از اینا کلیک میکنیم. من ترکس انتخاب میکنم. میرم ترست والت باز کرده و اما آدرس ترکس یا ریسیو به دست آوردن ترکس کاپی میگیرم و میایم در گیم چی میکنم؟ او را پیست میکنم. خب دوستان ما را ویدرا کردم. اینجا نوشته است برای 7 روز کاری میگه باید شما منتظر باشی. بنابراین یک موضوع دیگر هم یادآور میشم دوستان عزیز، زمانی که ما میخوایم ویدرا کنیم باید حداقل 6800 سکه داشته باشیم که در مقابل از او بر ما 5 تورن میده.
خب باز اگر ما شما 11,000 سکه داشته باشیم میتونیم 10 تورون همین قسم هرچی بالاتر رفته بره سکه های ما بالاتر تورون یا ترکس چی میکنیم میتونیم که برداشت بزنیم. خب من هرچ قدر ریفرش هم کردم میبینی ترسوالت امروز برای من آمد. ممکن تا آینده بیاید دوستان. همچنان یک موضوع دیگر هم یادآور شم دوستان عزیز که این بازی که از 7 مجموعه دیگه هم داره، یعنی 7 بازی دیگه هم است. وایش هنوز هم ما خودمون چک نکردیم. ما از اونها هم برای شما آموزش تهیه میکنم و در دسترستان در چینل یوتیوب قرار میدم. همچنان لینک از اینها را هم در امی دیسکریپشن از ویدیو میمونم و شماره واتساپ ما میمونم. در صورت کدام مشکل باشه یا لینکش نتونین باز کنین میتونید از اون قسمت از ما درخواست کنید دوستان. و یک موضوع دیگه می که وقتی که لیول از این بالاتر رفته میره و از این 8,000 سکه بیشتر شما کسب میکنه دیگه در قسمت های از این که هرچی گیم زده برید یک سکه دو سکه کم شده میره دوستان. دوستان عزیز کوشش کنید که لینک از از گروپ تلگرام ما البته ای را دانلود کنید که اگر از مستقیم از پلی استور یا گوگل پلی شما دانلود کنید در او قسمت باز امی گزینه ویدرا برای شما باز نمیشه، هیچ نمیشه. ما خودم چند بار امتحان کردیم 3-4 بار نصب و لغو نصبش کردیم تا ای که از تلگرام میره دانلود کردم. به خاطر او هم به خاطر از این است که پاداش ریفرال باز برای امو نفری که لینک میگذاره برای از اون میته. از اون خاطر شما باید که ابتدایی را از تلگرام نصب کنی. میده در چینل تلگرام خود مندازم و شماره تلگرام خودم میمانم براتان. کوشش کنید که از اموجی را نصب کنید دوستان. در غیر از او براتان گزینه ویدرا باز نمیشه، برای مشکل مواجه میشه. و این بود آموزش پاکت تانک بتل. یک بازی بوده که شما میتونید توسط از او تورون کسب کنید با پیر و جیکش و ترکس و پیپال اینا که در کشور ما و شما پیر و ترکس کار میکنه دیگهش با مشکل مواجه میشیم. میتونیم دو حسابی را چی کنیم ویدرا کنیم. خب یک بار دیگه ما اینجا چک میکنیم ترسپولت که آیا 5 تورونه که ویدرا کردیم آمده یا نه. خب اینجا ریفرش کردیم نشان میده که روان شده، اما میگه که برای 7 روز کاری باید منتظر باشیم. تاریخ آمد 2023/9/7. خب ترسپولت باز میکنیم، ریفرش میکنیم، بخش ترکس هم کلیک میکنیم، بازش میکنیم. در این قسمت ریفرش میکنیم میبینیم نامده 0.04 ترکس داریم. میبینیم یه هنوز هیچ ارزشی نداره دوستان. 9 روز بعد میریم دوستان ترسپولت خود باز میکنیم میبینیم که همی 5 تورونی را که ما ویدرا زده بودیم آمده یا نه. خب اینجا ترسپولت میبینه که 0.39 سنت دلار اینجا نشان میده. بعدا میبینیم قسمت ترکس کلیک میکنیم میبینیم که 5 ترکسی که اوجا ویدرا زده بودیم بر ما رسیده دوستان. خب دوستان عزیز این بود بازی پاکت تانک بتل. امیدوار هستم از این به نفعتان استفاده کنید دوستان. واقعی است و پرداختی داره، اما یک کمی منتظر میمانید، باید صبر داشته باشید. سابسکرایب چینل ما فراموش تا نشد دوستان عزیز. موفق و کامگار باشید.